والدین دشواری میکشند برای تربیت فرزند. پس یک لقمه پرتوی بر شما. میخوای فرزندت به آداب باشد، عبادت کند، پس خود به آداب باش و عبادتت را در وقتش گذار، چون اون تو را در این حالت ببیند و دل بندد. بسیار فرزندانمان دروغ میگویند. خواهی که فرزندت راست گوید، تو خود دروغ نگوی و فرزندت را هنگام صادر کردن خطای به عقاب سخت مگیر، چون که عقاب سخت و بیم جزا فرزند را به دروغگویی وادار می سازد. خواهی که فرزندت رازدار شود، به او سر را بگو و نصیحتش کن که آن را نگه دارد. مثلا بگویش که جان پدر یا جان مادر، برای برادرت یا خواهرت بعد یک هفته فلان تحفه را می آورم. این سر را فاش مکن که سر است میان من و تو. و هنگام دادن این تحفه بگو که فلان فرزندم این سر را می دانست. بعد می بینی. خواهی که فرزندت امانت دار باشد، او را در این روحیه بپرور و شالوده قالب های امانت داری را در ذهنش و رفتارش بده. برای هر یک فرزندان مبلغ بده، پولشان بده، برای نیاز روزگار خود استفاده برند. سپس از یکی آنها به نوبت برای 2-3 روز قرض بگیر و پس از مرور زمان قرض را برگردان و درباره قرض و امانت داری پندش بده. بسیار هستند شکایت میکنند قرض میدیم، قرض من را نمیدید. از خود خواهی که فرزندت با خصلت دلیری آراسته شود و از اسارت ترس برهد، کابوسی ترس و سیاه‌بری این و آن از فضای خانه بخی بزودای و زینهار فرزندان مهین را در نزد فرزندان کهین سیاست مکن و دست برای زدنشان بلند مساز که ترس در چون نهادشان جای شود ترسو گردد و یک عمر در ذلت ترسگویی ماند. همچنان باش که فرزندت هم دوستت دارد و هم احترامت کند. برایش دوست باش که راز دلش را تواند با تو بگوید و آن مسافه را نگاه دار، مسافه پدری و پسری را. شما را دوست می دارم. خود را احتیاط کنید.